سوال اصلی و مهم خیلیاتون از من این هستش که آیا باید گوشت قرمز و مرغ رو بشوریم یا نه؟ اگر نشوریمش باید چی کار بکنیم و اگر بشوریم چطوری باید گوشت رو بشوریم؟ این یک موضوع خیلی مهمی هست که خیلی از افراد در خونه ها جدی نمیگیرنش و مشکلات خیلی زیادی به وجود میاد که اکثرا این افراد نمیدونن از کجا و چرا انقدر بیمار میشن. گوشت مرغ باید شسته بشه؟ نه. ولی این ویدیو رو نگاه بکنید برای اینکه میخوام بهتون بگم بعد چه کاری انجام بدید. گوشت خام به ویژه گوشت مرغ یکی از منابع اصلی پروتئین در رژیم غذایی ما هست، اما این ماده به دلیل تماس با باکتری ها و عوامل بیماریزا مثل سالمونلا و کامپلیوباکتر نیاز به مراقبت های خیلی زیاد چه در هنگام تهیه و چه در هنگام نگهداریش داره. سلام به کانال مدیماند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید. یادتون نره که ویدیو رو همین الان لایک بکنید و به اشتراک گذاشتن ویدیو مثل همیشه بر عهده شماست. نشستن گوشت خام به ویژه مرغ یک عمل خیلی رایج در اکثر رستوران‌های تاپ و 5 ستاره هست. با اینکه خیلی موارد بهداشتی رو رعایت میکنن ولی گوشت و مرغ رو نمیشورن. تحقیقات علمی هم نشون میده که این عمل میتونه خطرات جدی برای بهداشت و ایمنی غذایی همراه داشته باشه. اولین خطری که شستن گوشت داره یا به خصوص شستن مرغ داره آلودگی متقابل هست که بهش میگن کراس کانتامینیشن. یکی از مهمترین خطرات شستن گوشت خام پخش شدن باکتری های موجود در سطح گوشت به سایر سطوح آشپزخونه است. وقتی که گوشت خام شسته میشه قطرات آبی که میپاشن این ور اون ور میتونن به سطوح اطراف، سینک ظرفشویی، میز کار، کابینت، دیگر مواد غذایی، سطح برای مثال لباسهای شما، دستمالی که اون کنار گذاشتید، اسفنجی که باهاش ظرفشویی رو تمیز میکنید، هر اون چیزی که فکرش رو بکنید پاشیده بشه و به این فرایند میگن آلودگی متقابل و همین میتونه باعث انتقال باکتری ها به مواد غذایی مثل میوه ها و سبزیجات بشه و خطر ابتلا به بیماری های غذایی رو خیلی زیاد افزایش بده. باکتری هایی که در گوشت خام وجود داره به ویژه مرغ منبع اصلی باکتری سالمونلا و کامپلیوباکتره. این باکتری ها میتونن باعث مسمومیت های غذایی خیلی جدی بشن. شستن مرغ خام نمیتونه این باکتری ها رو از بین ببره. فقط پختن مرغ تا دمای مناسب که حداقل 74 درجه سانتیگراد باشه تنها روش مطمئن برای کشتن این میکروب هاست. تحقیقاتی کردن نشون میده که حدود 25 تا 50% از مسمومیت‌های غذایی که مرتبط با مرغ به خاطر آلودگی به سالمونلا بوده و این عدد خیلی بزرگی هست. از شستن گوشت خام خودداری کنید. به جای شستن گوشت باید از پخت کامل اون گوشت مطمئن بشید تا بتونید باکتری‌های خطرناکش رو از بین ببرید. و وسایل آشپزی و حتی سطوحی که با گوشت خام در تماس بودن رو باید به طور دقیق ضدعفونی بکنید تا آلودگی متقابل این سطوح هم از بین بره. پس چه نتیجه‌ای میگیریم؟ شستن گوشت خام به خصوص مرغ نه تنها نمیتونه به بهبود ایمنی غذایی کمک بکنه بلکه خطر پخش باکتری های مضر رو هم افزایش میده. به جای اینکه مرغ خام رو بشورید تمرکزتون رو بذارید که مرغ رو درست بپزید. حالا گوشت قرمز رو بشوریم یا نه؟ در مورد شستن گوشت قرمز نظری خیلی متفاوتی وجود داره ولی به طور کلی شستن گوشت قرمز قبل از پخت ضروری نیست و حتی باعث افزایش خطر همون آلودگی متقابل یا کراس کانتامینیشن میشه. شستن گوشت قرمز میتونه حتی باعث پخش اون باکتری هایی که روی سطح گوشت بوده به بقیه سطوح بشه و این هم میتونه خطرناک باشه. گوشت قرمز میتونه هم باکتری سالمونلا رو داشته باشه هم ایکولای که با شستن از بین نمیرن و تنها راه ایمن برای از بین بردن این باکتری ها دمای مناسبه که حداقل 63 درجه سانتیگراد برای گوشت قرمزه. برای استیک میتونه این 63 درجه باشه و 71 درجه سانتیگراد برای گوشت چرخ کرده است. پس بهتون توصیه میکنم به جای اینکه گوشت قرمز رو هم بشورید مطمئن باشید که درست میپزینش. اون چند ثانیه زیر آب گرفتم با اینکه میدونم خود من هم قبلا اون حس رو داشتم که اگر که این گوشت رو زیر آب بگیرم حالا تمیزتر میشه و یک حس تمیزی به شما میده. من خودم هم این رو متوجه میشم که چه چیزی توی ذهن شماها هست ولی شما با این کار فقط آلودگی رو بیشتر پخش میکنید و هیچ اتفاقی نمیفته. شاید خاطرتون یک کمکی آرامش بیشتری بگیره ولی
به هیچ دردی نمیخوره. و نکته خیلی مهم، سطوحمون و وسایلی که باهاش این مرغ رو برای مثال خورد کردیم رو چطوری میتونیم تمیز بکنیم. خیلی نکته مهمیه. اولین کار تمیز کردن سطحه. هر ماده غذایی باقی مونده یا ذرات قابل مشاهده رو اول با دستمال تمیز بکنید. بعد از اون سطح رو با آب گرم یا صابون یا حتی مایع ظرفشویی بشورید. این کار باعث میشه که اون چربی سطحی یا اون موادی که در سطح وجود دارن از بین برن و بعد نوبت ضدعفونی کردن میرسه. بعد از اینکه اون سطح رو شستید حتما باید از یک ماده ضدعفونی کننده برای از بین بردن باکتری های باقی مونده استفاده بکنید، یا از محلول هایی که بیرون هستن میتونید استفاده بکنید، یا محلول خونگیش که یک محلول ساده ضدعفونی کننده اینجا بهتون یاد میدم که یک قاشق غذاخوری سفید کننده یا وایتکس رو در 1 لیتر آب بریزید و روی سطح اسپری بکنید و اجازه بدید 1 دقیقه روی سطح بشینه و بعد با آب تمیز بشورید یا با حوله تمیز اون سطح رو خشک بکنید و بعد میرسیم به خشک کردن. بعد از اینکه اون وایتکس رو آب رو هم جمع کردید، حالا بیاین با یک حوله کاغذی اون سطح رو تمیز بکنید و خشکش بکنید و حالا نوبت میرسه به دستاتون. یادتون نره که دستاتون رو برای مدت 30 ثانیه زیر آب ولرم با مایع دستشویی حتما بشورید. اگر که در این حین از دستمالی استفاده کردید یا اسفنجی استفاده کردید اونها رو هم دور بریزید، چون ضدعفونی کردنشون خیلی جواب نمیده. این ویدیو رو ببینید برای اینکه بهتون توضیح دادم که چقدر اسفنج هایی که در آشپزخونه هستن و باهاشون ظرف میشورید براتون خطرناکن.